سلام. توی این قسمت میخوام برنامه‌ساز همراه رو بهتون معرفی کنم. برنامه‌ساز همراه یکی از اپلیکیشن هاییه که توی 5-6 سال اخیر موقعی که حالا توسعه دهنده هاشون رو دائما ارتقا میدادن و دیولپ میکردن، یکی از اپلیکیشن های خوبی بود که شما میتونستید باش اپلیکیشن اندروید بسازید. ولی هر چه جلوتر رفتیم دیگه توسعهش ندادند و الان با نسخه های جدیدتر اندروید شاید سازگاری نداشته باشه. برای همین خیلی مختصر و مفید خدمتتون توضیحش میدم و خیلی روش ریز نمیشم، چون احتمال اینکه براتون کار بکنه و بتونید ازش خروجی مناسب بگیرید احتمال خیلی پایینیه. برای ساخت برنامه داخل برنامه‌ساز همراه کافیه که برید داخل این منوی کناری برنامه جدید رو بزنید. وقتی اینجا برید فایل برنامه جدید با موفقیت ساخته میشه داخل فایل شخصیتون. اینجا یه سری منوها این بالا هست، یه سری تب ها اینجاست که با کلیک کردن روی هر کدوم میتونید کارهای مخصوص به اون بخش رو انجام بدید. صفحه شروع یا صفحه اسپادرش اون صفحه‌ای که 1-2 ثانیه اول اپلیکیشن بهتون نمایش داده میشه که توی اپچه هم ما داشتیم همچین صفحه‌ای رو. اینجا بتونید تنظیمات مخصوص به این صفحه رو انجام بدید، مثلا مدت زمان نمایشش چه جوری باشه، رنگش چه جوری باشه، مثلا گردینت باشه، تک رنگ باشه، پس زمینش عکس باشه. اینا رو میتونید اینجا تعیین کنید. و اگر متنی میخواید داخلش بنویسید اینجا میتونید متنتون اینجا بنویسید و حتی امکانات بولد و نمیدونم که متنتون رنگی باشه و سطحی باشه، حتی عکس بذارید داخل متنتون اینجا بهتون این امکانات رو میده. منو و فهرست. منو همون بخشیه که صفحه اصلیه، یعنی اسپلش که رفت اون 1-2 ثانیه تصویر آغازین که رفت منو رو بهتون نمایش میده. هر کدوم از گزینه‌ها و دکمه‌های منو میتونه وارد یک فهرست یا وارد یک صفحه بشه، یا اصلا تنظیم کنید که وقتی روی یکی از این گزینه‌های منو کلیک کرد وارد یک لینک خاصی بشه، وارد مثلا شماره تلفن خاصی بشه، داخل واتساپ بره، داخل تلگرام بره، داخل یک سایتی بره. اینا میتونید داخل منو عملکردش رو تعیین کنید. فهرست هم همینه ولی خب بعد از منو، یعنی شما توی منو تعیین میکنید اگر روی این گزینه کلیک شد وارد فلان فهرست بشه. و صفحات هم همینه، یعنی صفحات یکی از چیزایی که توی اپچه داشتیم آیتم بود. صفحات همون آیتم هست، یعنی مطالبی که دارید رو شما میتونید داخل صفحات بچینید همراه با عکس و متنی که حالا دارید و اینجوری مدیریتش کنید. بخش بعدی بخش فایل هاست. داخل اپچه شما اگر میخواستید فایلی رو قرار بدید، حالا فایل عکس یا ویدیو رو، فقط کافی بود که روی آیکون عکس کلیک کنید و اون رو درج از گالری یا حالا گوگل انتخاب کنید و داخل مطلب بذارید. ولی داخل برنامه‌ساز همراه حتما باید فایل عکس یا فایل صوت یا فایل ویدیویی یا آیکونتون رو از قبل داخل بخش فایل ها اضافه کرده باشید و بعد داخل مطالبتون استفادهشون کنید. بخش فونت ها هم یکی از قابلیت‌های جذاب برنامه‌ساز همراهه. شما میتونید فونت های مختلفی رو داخل برنامه‌تون استفاده کنید، چیزی که داخل اپچه یا حالا بقیه برنامه‌سازها خیلی کم می‌بینیم. فقط کافیه که اینجا فونت رو از داخل گوشتون اضافه کنید و هر جا که خواستید اون رو استفاده کنید. بخش تبلیغات کلیکی هم داره، همون بنرها که پایین صفحه نمایش میده که از این طریق میتونید اون رو فعال کنید. و بخش پرداخت رو در اون برنامه هم داره که حالا بعضی از فهرست‌ها، بعضی از حالا منوها رو شما میتونید تعیین کنید که این اگر بخواد حالا باز بشه باید حتما نسخه پولی خریداری بشه. تنظیمات اصلی برنامه هم شامل نام برنامه، نسخه پکیج، نسخه ورژن برنامه و انتخاب آیکون هست و در آخر ساخت برنامه. ساخت برنامه هم خیلی ساده است، فقط کافیه ساخت فایل APK بزنید و اینجا مسیری که اپلیکیشنتون میخواد اونجا ساخته بشه رو مشخص کنید. بعدش دیگه فایل APK تون ساخته میشه و میتونید اپلیکیشن رو نصب کنید. دیگه توضیحی نمیمونه اینجا، فقط منو رو توضیح اجمالی بدم. اینجا برنامه جدید که بزنید که برنامه جدید باز میشه. باز کردن برنامه مربوط به فایل هایی که داخل گوشتون ذخیره شده، یعنی وقتی ذخیره برنامه رو هم بزنم اینجا میگه که یه جا ذخیره کن. مثلا من اینجا ذخیره میکنم و میگه که برنامه جدید در مسیر انتخاب شده ذخیره شد. حالا موقعی که بخوام برنامه رو ببندم و دوباره باز کنم فقط کافیه که روی باز کردن برنامه بزنم و اون فایل زیپ رو پیدا کنم که اینجاست. انتخاب میزنم و برنامه با موفقیت باز میشه. کاربردشون همینه. بخش فروشگاه هم داره که دیگه الان کاربردی نداره، چون اپلیکیشن که در اختیارتون قرار میگیره اپلیکیشن نال شده است و تمامی امکاناتش فوله. ولی حالا موقعی که
اپلیکیشن ساز همراه، برنامه‌ساز همراه کار میکرده، با این تعرفه ها میتونستید شما اپلیکیشن بسازید و این امکانات رو بهتون میده به صورت کلی. دیگه توضیحی نداریم، فقط گفتم یه توضیح اجمالی در مورد این اپلیکیشن ساز بدم، شاید به دردتون خورد، شاید تونستید باهاش یه سری کارا رو انجام بدید و برای یه سری از دیوایس ها و گوشی های محدودی اپلیکیشن های باحالی بسازید. امیدوارم که براتون مفید واقع شده باشه.